آیا امگا 3 داروی یخچالیه؟ منابع امگا 3 چی هست و ده‌ها دلیل برای اینکه هرگز نباید داروی امگا 3 مصرف کنید. سلام، من محمد زارعی هستم، مدرس بیماری‌های داخلی جراحی. به کانال یوتیوب دکتر خوب خوش اومدید. امگا 3 یکی از مهمترین ترکیبات مغذی برای بدنه که شاید کمتر بهش توجه شده باشه. اگه شما جزو اون دسته از افراد هستید که به غذاهای دریایی علاقه دارید و معمولاً هر هفته حداقل یک بار ماهی در رژیم غذایی شما جای داره، احتمالاً کمبود امگا 3 در بدن شما وجود نداره. اما در غیر این صورت به احتمال زیاد جهت جبران کمبود این ترکیب مغذی باید برای خرید قرص امگا 3 اقدام کنید. اما در بعضی موارد هم نباید از مکمل امگا 3 استفاده کرد. مهمترین فواید امگا 3 برای بدن چیه؟ پیشگیری از حملات قلبی، کاهش کلسترول، کاهش تریگلیسیرید، کاهش فشار خون، کاهش علائم بیماری MS، کاهش علائم افسردگی و اضطراب، بهبود اختلالات خواب، مؤثر در کاهش وزن، کمک به حفظ سلامت سیستم بینایی، کاهش علائم بیش‌فعالی و افزایش تمرکز، بهبود حافظه و مبارزه با آلزایمر، کمک به کاهش دردهای قاعدگی در زنان، بهبود علائم آسم، کاهش دردها و مشکلات مفصلی و کمک به حفظ سلامت پوست. نشانه های کمبود امگا 3 در بدن چیه؟ اگه بدن شما با کمبود امگا 3 مواجه بشه، یک سری نشانه هایی رو براتون ایجاد میکنه. این نشانه ها به شما اعلام میکنن که باید کمی مکمل و یا غذاهایی مثل ماهی، آووکادو، بادام زمینی و تخم مرغ استفاده کنید. بریم سراغ معرفی نشانه های کمبود امگا 3 در بدن. بدخوابی، خشکی پوست، خستگی شدید، ابتلا به بیماری‌های التهابی، زایمان زودرس، ناخن‌های بیجون، موهای شکننده و خشک، ناتوانی در یادگیری برخی مسائل، افسردگی، آرتروز، اگزما، چاقی و بیماری‌های قلبی. اما بپردازیم به موضوع اصلیمون، یعنی موارد منع مصرف امگا 3. اولین مورد افرادیه که ریسک حمله قلبی توی اونها بالاست. جدیدترین تحقیقات نشون داده که مصرف مکمل‌های امگا 3 با افزایش خطر فیبریلاسیون دهلیزی در افرادی که در معرض خطر بالای بیماری قلبی هستن مرتبطه. فیبریلاسیون دهلیزی یه نوع بی‌نظمی ضربان قلبه. این در حالیه که پژوهش‌های قبلی چنین چیزی رو تایید نمی‌کردن. بر اساس تجزیه و تحلیل جدید انجمن قلب و عروق اروپا، قرص امگا 3 در افرادی که دارای سطح تریگلیسیرید بالا هستند احتمال ابتلا به فیبریلاسیون دهلیزی رو افزایش میده. همونطور که مشاهده میکنید ارتباط بین مکمل‌های امگا 3 و سلامت قلب کاملا پیچیده هست و توصیه میشه به ویژه در صورت داشتن تریگلیسیرید بالا تنها با مشورت پزشک از قرص امگا 3 استفاده کنید. دسته دوم افرادی هستند که مبتلا به اختلالات خونی هستند. اختلالات خونی بیماری هایی هست که در اونها یک یا چند جزء از خون حالتی غیر طبیعی پیدا میکنه. گلبول های قرمز، گلبول های سفید و پلاکت مهمترین اجزای خون رو تشکیل میدن. مصرف روغن ماهی یا قرص امگا 3 ممکنه در اشخاص مبتلا به اختلالات خونی احتمال بروز خونریزی رو افزایش بده. به همین دلیل خودسرانه نباید مورد استفاده قرار بگیره. مکمل‌های روغن ماهی تا حداکثر 6 گرم در روز برای بزرگسالان به مدت 12 هفته قابل استفاده است. دسته سوم افراد مصرف کنندگان داروهای رقیق کننده خون مثل آسپرین و وارفارین هستند. یکی دیگه از موارد منع مصرف امگا 3 مربوط به افرادی میشه که معمولا به دلیل مشکلات قلبی از داروهای رقیق کننده خون مثل آسپرین یا وارفارین استفاده میکنن. مصرف این نوع داروها با امگا 3 ممکنه تداخل ایجاد بکنه و احتمال بروز خونریزی رو افزایش بده. دسته چهارم افراد مبتلا به بیماری دو قطبی هستند. مصرف روغن ماهی یا مکمل‌های حاوی اسیدهای چرب امگا 3 ممکنه علائم مربوط به اختلال دو قطبی رو تشدید کنه. بنابراین بیماران مبتلا به این بیماری باید از خوردن امگا 3 پرهیز کنند. دسته پنجم افراد مبتلا به فیبروز کبدی هست. روغن ماهی همچنین ممکنه خطر خونریزی رو در افراد مبتلا به فیبروز کبدی افزایش بده. بنابراین این بیماران هم نباید از مکمل امگا 3
استفاده کنند. دسته ششم بیماران دیابتی هستند. دوزهای بالای امگا 3 کنترل قند خون رو در افراد دیابتی مشکل میکنه. از این رو یکی دیگر از موارد منع مصرف امگا 3 رو در افراد دیابتی میشه دونست. دسته هفتم افراد دارای سیستم ایمنی ضعیف هستند. ابتلا به بعضی بیماری ها مثل HIV و ایدز سیستم ایمنی بدن رو ضعیف میکنه. در این صورت اگر فرد از دوزهای بالای امگا 3 یا روغن ماهی استفاده کنه، پاسخ سیستم ایمنی کم میشه و به بیان ساده تر ضعف سیستم دفاعی بدن در برابر عوامل بیماریزا بیشتر مشاهده میشه. دسته هشتم اشخاص دارای حساسیت به ماهی یا غذاهای دریایی هستند. برخی از افراد که به غذاهای دریایی مثل ماهی آلرژی دارن ممکنه با خوردن مکمل روغن ماهی یا امگا 3 هم از خود حساسیت نشون بدن. هیچ منبع معتبری به اثبات نرسونده که حساسیت به امگا 3 در همه افراد مبتلا به حساسیت به غذای دریایی وجود داره، اما با این حال توصیه میشه این افراد با احتیاط از مکمل امگا 3 استفاده کنند. اما صحبت آخر این که قرص امگا 3 یخچالی نیست. امگا 3 یکی از داروهاییه که باید در محیطی خشک و خنک نگهداری بشه و بهترین مکان برای نگهداری از اون در یخچال‌هایی هست که حالت تهویه دارن و داخلش مرطوب نیست. قرص ها رو از درون بسته‌بندی خودشون در نیارید و اگر قرصی باز شده بود بهتره اون رو اصلا دیگه مصرف نکنید. اگه میخوای با علائم و نشونه‌های کمبود ویتامین B12 هم آشنا بشی، ویدیو بعدی در مورد همینه. حتما ببین و اگر خواستی توی کانال واتساپ دکتر خوب هم عضو بشی، لینکش توی توضیحات همین ویدیو هست. عضویت رایگانه. مثل همیشه اگر سوالی داشتید کامنت کنید، شخصا پاسخ میدم. یا حق.